نمیدونم اصلا از کجا شروع کنم. راستش واقعا هم نمیدونم باید چه جوری شروع کنم و از کجا بگم. میدونم توی شرایطی هستیم که هممون از نظر روحی روزای عجیبی رو پشت سر گذاشتیم و یه ترومای جمعی رو با هم تجربه کردیم. خیلیامون خونه زندگیاشون از دست دادن، خیلیا برنامه‌های زندگیشون به هم خورد و الان همه تقریبا دارن سعی میکنن که به یه حالت نرمالی برگردن و حداقل ادای اینو درارن که زندگیمون برگشته به حالت نرمال. البته بستگی داره که نرمال چی ترجمه کنیم برای خودمون. من خواستم بیام یه آپدیتی بدم از خودم، برگردم به یوتیوب و بگم که چه اتفاقی برای من افتاد توی این 2-3 هفته و براتون تعریفش کنم. با اینکه خیلی برام سخته، برای اینکه هنوز توی شوکم، هنوز توی انکار این دوریم، هنوز باورم نشده که انقدر از خونه دور شدم یه دفعه بدون اینکه آمادگیشو داشته باشم. ولی خب بیاید براتون تعریف میکنم. دوباره هوا گرم شد. اول بهتون بگم که من کجام. ما الان جاکارتاییم، اندونزی و نمیدونم کیلومترها دورتر از خونه و اصلا نمیخوام به این دوری فکر بکنم، چون الان فقط تو حالت تدافعی ام برای اینکه عمیق نشم. اصلا نمیخوام عمیق بشم و میخوام داستان سطحی براتون تعریف کنم و از حس و حال خودم نمیخوام خیلی براتون بگم. من 2 ماه پیش فکر کنم یه ویدیو گذاشتم، بهتون گفتم که راجع به فکرام گفتم، این که بین دوراهی موندن تو روستا و رفتن دنبال پیشرفت و اینجور چیزا موندیم و کلی با هم حرف زدید، کلی فکر کردم خودم و در نهایت تصمیممون این بود که بیایم اندونزی برای اینکه یه سری کارهایی داشتیم که باید انجام میدادیم و خب آره یه سری چیزایی بود که باید حتما جلو میبردیمش. ما تصمیممون گرفته بودیم که شهریور بیایم اینجا و من کلی برنامه ریخته بودم برای این 2 ماهی که ایران بودم و کلی قرار ملاقات داشتم، کلی برنامه برای بیزنسم داشتم. نگم براتون، یعنی یه دفتر 100 برگ برنامه ریزی کرده بودم برای 2 ماهی که قرار بود بمونیم و یه دفعه جنگ شد دیگه. یه دفعه همه زندگی ها، برنامه ها به هم خورد و خیلی نمیخوام براتون یادآوری بکنم که چه اتفاقی برای هممون افتاد. ولی خبری که ما گرفتیم از سفارت این بود که سفارت قرار شهروندای اندونزی رو تخلیه بکنه از ایران و ببره اندونزی. و خب اینو که شنیدیم ما خیلی بیشتر ترسیدیم، برای اینکه فکر کردیم احتمالاً قرار این جنگ ادامه دار بشه و جدی‌تر بشه و شاید ما دیگه نتونیم تا مدت‌ها بریم و برنامه‌هایی که اینجا توی اندونزی ریخته بودیم همشون خراب می‌شد. خلاصه ظرف 2-3 ساعت ما وقت داشتیم، یعنی 2-3 ساعت به ما وقت دادن که فرما رو پر کنیم و ثبت نام بکنیم برای این رفتنه و ما هم که پنیک کرده بودیم ثبت نام کردیم. قرار شد که با سفارت بریم و کلاً 2 روز به ما وقت دادن، یعنی چهارشنبه ما فرما رو پر کردیم، جمعه باید میرفتیم. قرار بود از راه مرز زمینی خارج بشیم و بریم و ما هم توی این 2 روز 2 تا کوله جمع کردیم و بدون اینکه با کسی خداحافظی بکنیم رفتیم. خب ما که گیلان بودیم،
در یکی از روستاهای گیلان زندگی میکردیم، میدونید اینو. و قرار بود که از مرز آستارا خارج بشیم. مستقیم از همونجا 3 ساعت راه داشتیم تا آستارا و خودمون رفتیم لب مرز و منتظر تیم سفارت بودیم که بیان. خیلی روزای عجیبی بود، یعنی واقعا برای هر جفتمون و خیلی از کسایی که توی تیممون بودن فکر کنم قشنگ تروما شد. از اشک و خون به جیگر شدن از دوری خانواده که براتون اصلا نمیگم، چون الان میتونم بزنم زیر گریه راحت. و چون من هیچ وقت از خانواده دور نشدم، حتی بعد از ازدواجم هم خیلی با هم تقریبا زندگی میکردیم. برای همین خیلی سخت بود. من فکر میکردم که هنوز 2 ماه وقت دارم که سوگواری کنم، باهاشون خدافظی کنم. البته که ما قرار بود مهاجرتمون خیلی کوتاه باشه و قطعاً قرار بود برگردیم و الان هم همینه برنامه‌مون. ولی خب برای آدمی که هیچ وقت از خانواده دور نبوده، این دوریه خیلی مثل مرگ بود. احساسش واقعا مثل مرگ بود. آره، خلاصه براتون خیلی باز نمی‌کنم که چقدر برام سخت بود و هست. ولی این سفره واقعا عجیب بود. ما رفتیم لب مرز، خیلی طول کشید و من هر لحظه خونه رو در شرایطی ترک کردم که فکر می‌کردم نمیتونم برم، برای اینکه نه ویزای آذربایجانم اومده بود، نه ویزای اندونزی داشتم، با هیچی داشتم میرفتم. چهارشنبه برای ویزای آذربایجان اقدام کرده بودم و هنوز جوابش نیومده بود و حتی داداشامو خیلی هم بغل نکردم و اینجوری بودم، حتی نمیخواستم کولمو ببرم، اینجوری بودم که خب حتما من برمیگردم. تا لحظه آخرم ویزام نیومده بود و من روی این حساب کردم که برمیگردم و یه دفعه ما وقتی ساعت 10 رسیدیم آستارا تا ساعت 4 ویزای من همچنان نیومده بود و دیگه من اینجوری بودم که خب من برگردم دیگه با مامان اینا و خب همسرم ریو خودش بره. که دیگه عصر بود تقریبا که ویزام اومد و یه دفعه دوباره ورق برگشت. تا الان داشتم گریه میکردم که ما دوتا قرار از هم دور شیم، یه دفعه همه چی عوض شد و دیگه منتظر سفارت بودیم که برسن. عجیب بود دیگه، مامان اینا از من خدافظی کردن و رفتن، برای اینکه ما تقریبا تا ساعت 2 توی مرز آستارا آذربایجان بودیم. خیلی طولانی بود، خیلی، یعنی کف زمین از خواب داشتیم قش میکردیم تا اینکه همه پاسپورت ها رفت، برای اینکه خیلی شلوغ بود، از همه سفارت ها اومده بودن و اصلا یه قوقایی بود. تا دیگه تقریبا ساعت 3 ما کامل از مرز رد شدیم و من تا کامل رد نشدم یعنی هنوز استرس داشتم که برم گردونن، برای اینکه سری کاغذ بازی ها و کد بازی ها بود که اصلا نمیدونستم که من میتونم برم یا نه. ولی خب استرس بیجا بود، برای اینکه سفارت همه کارا رو کرده بود برام، حتی ویزارم خودشون برام گرفتن و اصلا استرس بیجا بود. خلاصه ساعت 3 نشستیم تو اتوبوس به سمت باکو و ساعت 6 رسیدیم باکو و خلاصش کنم براتون سرتون رو درد نیارم. 3 روز باکو بودیم و روز 3 رفتیم به سمت قطر که شانس ما هواپیمای ما روی هوا بود، ایران به قطر چیز کرده بود، همه کرده بود و مرز هوایی رو بسته بودن و من وقتی بیدار شدم، یعنی بیدارم که کردن، فکر کردم رسیدیم قطر و یه دفعه به من گفتن که پاشو داریم میرسیم به عربستان. قرار بود توی فرودگاه جده پیاده بشیم و یعنی نمیتونم بهتون بگم دیگه استرس رسیده بود به تهش که دیگه اونجا رسیدم SMS دادم به مامان اینا و گفتن آره اینجوری شده. یعنی قلب من داشت میترکید از اینکه تو این شرایط تو باید خانواده رو ول کنی بری تو شرایطی که خیلی قشنگ تو اوج داستان بودیم. آره دیگه براتون نگم که 6 ساعت تو هواپیما نشستن رو صندلی‌ها چقدر سخت بود. لحظه‌اش واقعا برامون شبیه زجر بود که دیگه بعدن اعلام کردن که قطر باز شد، رفتیم دوباره قطر. 12 ساعت بیشتر فکر کنم توی قطر منتظر بودیم. قوقا بود، یعنی مردم همینجوری کف فرودگاه خوابیده بودن، همه مثل ما بود، تکلیفشون معلوم نبود. فقط 7-8 ساعت طول کشید تا دوباره بلیت، یعنی دوباره پرواز جدیدمون مشخص بشه. خلاصه 12 ساعت طول کشید دوباره توی فرودگاه و بالاخره سوار هواپیما شدیم. 8 ساعت و نیم تو راه بودیم و صبح روز 6 در واقع، یعنی ما 6 روز تو راه بودیم، صبح روز 6 رسیدیم جاکارتا.
through bustling streets and empty alleys. I've walked this lonely road, listening to the melodies of the stories left untold. I've met strangers and lovers, each one a piece of my soul. But still I'm on this journey, trying to make myself whole. With every heart I touch, I'm hoping for a sign, but the echoes of the past keep haunting my mind. خلاصه که الان ما جاکارتاییم و قراره که 1 ماه اینجا بمونیم و بعد بریم خونه که قراره باشیم تا ظرف 1 سال آینده. کلا پلن کلیمون اینه که 1 سال اینجا باشیم، یعنی برنامه هامون 1 ساله است و بعدش حالا یا برمیگردیم یا دیگه ببینیم برنامه های زندگی ما رو کجا میبره. در حالت عادی شنیدم که الان فصل بارون خیلی نیستش اینجا، ولی دارید مشاهده میکنید یهو شروع میشه به رگبار و مجبوری پناه بگیری. مدتی که اینجاییم میخوام تمام تلاشم بکنم که از این سفر لذت ببرم، چون خودم اسمشو به جای مهاجرت دوست دارم بذارم یه سفر طولانی و نمیدونم شما دوست دارید که توی این سفر طولانی با من همراه باشید و من همچنان توی این جغرافیا به تولید محتوا ادامه بدم مثل قبل که خریت کردیم دوستاگردیم کردیم. حالا این بار یه کشور و یه شهر جدید رو با هم بگردیم و دنیای جدید رو با هم آشنا بشیم. دوست دارین این اتفاق بیفته یا نه؟ برای اینکه برای خودم اینجا خیلی جدید و عجیب و هنوز ناشناخته است و دوست دارم که بیشتر بشناسمش و اگر که شما هم دوست دارید که با من همراه بشید حتما بهم بگید، چون نمیدونم باید چیکار کنم، به تولید محتوا ادامه بدم یا نه. و آره همین دیگه، این بود داستان ما و این سفر طولانی که شروعش کردیم. امیدوارم که همچنان با من بمونید توی این مسیر، برام نظرتون رو بنویسید و مرسی که تا اینجای ویدیو تماشا کردید. فعلا خداحافظ، میبینمتون.